در صحیح بخاری و مسلم: لا يدخل الجنة قاطع، هرگز داخل جنت و بهشت نمی شود قاطع، قطع کننده صله رحم، قهر کننده. هستند افراد زیادی که به ما خبر میدهند که چندین ماه بلکه سال است که با هم قهر هستند، دو مسلمان، دو اقوام و دو خویشاوند با هم قهر هستند سر یک وجب زمین، سر 1 تومن 2 میلیون تومن پول، سر خیلی مسائل مادی و دنیوی. متاسفانه لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق 3. حلال نیست برای مسلمان که قهر بکند و ترک بکند برادر مسلمانش را بیش از 3 روز یا 3 شب. حلال نیست برای او، یعنی حرام است. و در الفاظ دیگر حدیث هر کس بیشتر از 3 روز قهر بکند و بر آن بمیرد داخل آتش دوزخ می شود، داخل جهنم می شود. اگر بر این قهر و عدم آشتی بمیرد به جهنم داخل می شود. و در حدیث دیگر رسول الله صلی الله علیه و آله می فرماید: لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه المسلم فوق 3 لیال یعرض هذا و یعرض هذا. هم دیگر رو میبینند، این روی گردان میشه پشت میکند، این اون یکی هم پشت میکند. و خیرهما الذی یبدأ بالسلام، بهترین این دو کسی است که آغاز به سلام میکند، قدم پیش میگذارد و جلو میرود برای رضای الله. این نوع قهر را از بین میبرد، او بهترین است. و اگر سلام کند و جوابش ندهد غضب خدا شامل حالش می شود و جواب اون برادر که سلام کرده را فرشتگان جواب می دهند. پس قبل از این که کار از کار بگذرد برای رضای الله آشتی بکنیم، قهر کردن ها رو از بین ببریم که این دنیا ارزش این قهرها و این مسائل رو ندارد. اگر می‌خواهیم الله سبحانه و تعالی در صحرای محشر در اون روز سخت ما را مورد عفو، رحمت، گذشت خودش قرار بدهد، گذشت بکنیم و عفو بکنیم و نادیده بگیریم، خطاها در بگذاریم. اگر ظلمی هم حتی در حق ما شده در بگذاریم، اگر خطایی و جفایی در حق ما شده نادیده بگیریم و عفو بکنیم. اگر دعا نمی کنیم اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، تو بسیار عفو و درگذرنده و گذشت کننده هستی، عفو را دوست داری. اگر الله عفو را دوست دارد چرا ما دوست نداریم؟ مگر ما نباید متخلق به اسماء و صفات الله سبحانه و تعالی باشیم؟ اون صفات الهی و ربانی و زیبای پروردگار رو ما هم کمی خود رو مزین به اون صفات بکنیم، حلم را یاد بگیریم، عفو و گذشت رو یاد بگیریم.